و خودت هم اینو خوب میدونی نه؟ تو هم فریب همین مظلومیتشو خوردی. اما به جای اینکه سپاسگزارم باشه رو سرم سوار شده. این حس مثل خنجر توی قلبم فرو میره. پسر خوش اخلاقم، پسر باهوشم، لیاقتش این دختره نبود. از من چی میخواین؟ تو میخوای من توی این بازی مثل یه تماشاچی ساکت بشینم و تماشا کنم؟ خب درسته، ولی خورم در آخر تو باید برنده بشی. قبوله؟